سلام دوستان، من اله هستم و اینجا کانال بیگره با یه جلسه دیگه از آموزش یه دقیقه نرم افزار پریمیر. تو این جلسه می‌خوایم با منوهای مهم پنل پراجکت آشنا بشیم. این بالا یه دونه گزینه سرچ سریع داریم که میتونید بر اساس اسم سرچش کنید. پایین گزینه The Project is Writable، یعنی این قلمی که وجود داره. اگه که قلم فعال باشه پروژه در حال ادیت، اگه که بخواید قفلش کنید پروژه قابلیت ادیت نداره. لیست ویو میاد، اسامی فایلاتون رو لیست بار نشون میده. آیکون ویو، فیل فرم ویو میاد به صورت پیشنمایش. تو این قسمت ادجاست سایز نمایشش رو میتونید کم و زیاد کنید. اتومات تو سکانس اینو تو جلسات بعدی بهتون میگم که میتونید فایل‌ها رو انتخاب کنید و بر اساس انتخابتون وارد پنل تایملاینتون کنید. اینجا یه گزینه فایند قوی دارین که بر اساس پارامترهای مختلف میتونید سرچ رو انجام بدین. نیو بین برای ایجاد پوشی یا فولدر جدید هستش. نیو آیتم یه سری آیتم‌های جدید واسه ادیت فیلماتون تو پنل تایملاین در اختیارتون قرار میده و گزینه کلیر که با بک اسپیس. همین و تمام. که جلسه دیگه. خدا نگهدار.